در مرکز بیماری های دل و جراحی دل و رگ های خونگرد ولایت سوخت در سال 2020 حالت های بستری شدن با علت سکته دل نسبت به سالهای قبلی کم شده است. معمولا آدمان از سن 50 ساله بالا به بیماری سکته دل دچار می شوند. در حالت بیماری سکته دل بیماران تحت نظارت دکتر قرار می گیرند. در حالت ضروری باشد بستری کرده می شوند. نشان دهنده آمار شعبه سکته دل یعنی ما رو گیریم اگر نسبت سالهای پیشینه مراجعه شهروندان در سال 2020 نسبتاً کم شده ایستاده است. مثلا امسال همه ساله تا 2000 زیاده معالجه می گرفتند، امسال 1440 نفر زیادتر طبابت گرفتند. دل عضو مهمترین انسان می باشد که با علت ناگهانی می تواند رشته عمر را کند. دل انسان نیز مثل دیگر عضوهای حیاتاً مهم به هر گونه بیماری ها گرفتار می شود. سکته دل بیماری شدید است که با ویرانشوی پررو یا نسبی گردش خون در دل با نکروز موشک دل توصیف کرده می شود. با سبب اتروسکلروز مخ شدن شریان های کورونری ظاهر می شود یا خود با زیاد شدن لخته‌شوی خون و پیدا شدن ترومب ها در شریان های دل ظاهر می شود. نشانه های گرفتار شوی به سکته دل و خطر آن را شهرت احسان قلوف مدیر شعبه سکته دل مرکز بیماری های دل و جراحی دل و رگ های خونگرد ولایت سوخت چنین ابراز نمود. پیدا شدن دردهای سوزاننده، دردهای فشار دهنده در پس استخوان دوش که به دست چپ به تخت پشت به جاق پایان و دیگر انتشار می‌یابد. دردها خروج کننده دوامناک هم درد تا نیم ساعت و از آن زیاد بیمار با عرق سرد پخش می شود. کشیدن تماکو، استعمال مشروبات های اسپرتی، وزن زیاد، کم حرکتی، پرخوری، فشار بلندی آهسته آهسته به پیدایش سکته دل آورده می رساند. اینچنین ارثیت و سن و سال نیز می تواند یکی از سبب های گرفتاری به سکته دل باشد. بیماری ایشمی دل یک چند عامل های خطر دارد و پیشگیری آن این برطرف نمودن همین عامل های خطر می باشد. مثلا اگر شخص تماکو میکشیده باشد البته و از تماکو کشی باید دست کشد. اگر وزن زیادی بدن داشته باشد، فربگی داشته باشد و باید وزن خود را معتدل نماید و پرخوری راه ندهد. به طرز حیات سالم مشغول شده در هوای تازه هر روز نکم از نیم ساعت راه گردد، با تربیت جسمانی مشغول شود. همین کارها می توانند بیماری ایشمی دل را پیشگیری نمایند. در مرکز بیماری های دل و جراحی دل و رگ های خونگرد ولایت سوخت شعبه سکته دل عمل می کند که در شعبه مذکور 40 نفر کارمندان تیپ فعالیت می برند. شعبه با لوازمات معاصر طبی مجهز بوده همه اتاقهای بیماران به نظام یگانه گرمایدهی پیوست می باشد. سودایتان حاضر شعبه ما در یک بنای نوبنیاد جایگیر شده ایستاده است که به واسطه با دستگیری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت محترم کشورمان امام علی رحمان با دستگیری به واسطه رئیس ولایت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت ساخته به استفاده داده شده است که در آن همه شرایط ها برای گذراندن تشخیص و طبابت بیماران مهیا کرده شده است. شعبه ما با همه تجهیزات های ضروری که برای تشخیص طبابت گذراندن جهانانیده شده است. از سال 2011 ایسی من کسلی سکته دل رحمت به همه دکترانی که ما رو طبابت میکنن، به همهشون رحمت، به همشیره های شفقت، همه کاشون به رحمت. 80% همین دکترانی که با همین و داروها طبابت کرده 80% اینها زبانشون که ما طبابت کرده. به خاطر حفظ سلامتی هر نفر را می باید به سلامتی خود و نزدیکان اهمیت داده طرز حیاتی سالم را پیشه نماید، زیرا پیشگیری هر گونه بیماری ها بهتر از طبابت آن می باشد. گزارش سومن حامید و نعیم ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.